هموطنان، شخصیت‌های ارجمند، 6 روز پیش سراسر ایران به خاطر اعدام یک جوان شورشگر و یک قهرمان کشتی در سوگ و اشک و خشم فرو رفت. او نوید افکاری است، قهرمان شورشگر ملی در قیام علیه دیکتاتوری دینی. جرمش برخاستن و مبارزه کردن برای سرنگونی رژیمی است که ایران را در خون و ویرانی و غارت غرق کرده است. از هفته‌ها قبل مردم ایران به حکم قضاییه خامنه‌ای برای اعدام او معترض بودند. مردم در سراسر ایران، مدافعان حقوق بشر، آزادیخواهان و قهرمانان ورزشی در یک رستاخیز بی‌نظیر در سراسر جهان به مخالفت برخاستند. اکنون نوید شورشگر در جان رزمنده هزاران کانون شورشی به مقاومت و قیام برای آزادی و عدالت ادامه خواهد داد. برای پهلوان نوید، قهرمان شورشگر قیام، کف میزنیم. بله، مردم ایران خواستار مجازات و تحریم همه جانبه رژیم آخوندی هستند. مردم ایران در برابر اعدام و قتل عام از سازمان ملل و به خصوص شورای امنیت می‌خواهند که آنها هم ماشه تحریم‌های مصرح در 6 قطعنامه را علیه این رژیم بکشند و الا خامنه‌ای ادامه می‌دهد، زیرا بقای خود را در سرکوب و اعدام می‌بیند. خامنه‌ای اگر اعدام نکند، شیرازه این رژیم از هم می‌پاشد و قیام‌هایی که در دل جامعه ایران بیتابی می‌کند دوباره طغیان خواهد کرد و قیام و سرنگونی بر سر رژیم ولایت فقیه فرود خواهد آمد. اعدام و زندان مهمترین ابزار آنها و سپاه پاسداران تکیهگاه آخوندها برای سرکوب و جنایت است. و چنان که مسعود گفته است، اگر قصد سرکوب و جنگ افروزی و صدور تروریسم ندارید، پس یک ارتش برای شما کافی است و نباید هزینه‌های نجومی سپاه پاسداران به مردم ایران تحمیل شود. آن را منحل کنید و مخارجش را صرف بهداشت و درمان و حقوق پرستاران و کارگران و معلمان و کارمندان کنید. امروز بخش مؤثر و سودده صنایع، معادن، مخابرات، بانک‌ها و شرکت‌های ساختمانی در مالکیت انحصاری خامنه‌ای و سپاه پاسدارانه. ثروت اونها به 1000 میلیارد دلار سر می‌زنه و هر سال در نتیجه فساد و غارتگری آخوندها و سپاه پاسداران 10 میلیارد دلار از کشور خارج میشه. اعضای مجلس ارتجاع مبالغ پرداخت شده برای عملیات جنگی سپاه پاسداران در
سوریه رو تا 30 میلیارد دلار تخمین میزنند. البته که رقم واقعی چند برابر اینه. به علاوه برای عملیات حزب الشیطان لبنان، کتائب عراق، انصار الشیطان در یمن و گروه‌های مشابه هزینه‌های هنگفتی صرف میشه. در آستانه تشکیل اجلاس مجمع عمومی ملل متحد میخواهم از جانب مقاومت و مردم ایران توجه همه دولت‌ها و مجامع بین المللی را به 3 مسئله اساسی جلب کنم. اول، یادآوری این واقعیت که این رژیم در جنگ با جامعه ایران و جامعه جهانی است. دوم، ضرورت توقف سیاست‌های بین المللی اشتباهی که عملاً کمککار قاتلان مردم ایران است و دست فاشیسم دینی را در نقض حقوق بشر مردم ایران و جنگ و تروریسم در منطقه بازتر می کند. و سوم، یک سیاست سه‌عنصری در قبال این رژیم شامل حقوق بشر برای تمام مردم ایران، تحریم همه جانبه دیکتاتوری دینی و به رسمیت شناختن مقاومت مردم ایران و نبرد شورشگران برای سرنگونی آخوندها و آزادی مردم ایران. درباره اولین موضوع، یعنی جنگ این رژیم با مردم ایران و جامعه جهانی، باید به شرایط 3 سال اخیر توجه کنید. از قیام دی ماه سال 96 که جامعه ایران وارد فاز خیزش شد، جنایت‌ها و ماجراجویی رژیم در 3 زمینه شدت پیدا کرده. اول، افزایش سرکوب، از جمله کشتار بیش از 1500 جوان و نوجوان در قیام آبان، بازداشت‌های گسترده و شکنجه دستگیر شدگان و بعد از اون هم اعدام زندانیان به اتهام‌های سیاسی مانند محاربه، شورش و شرکت در قیام که همچنان ادامه دارد. در همین روزها بسیاری در زندان‌های دستگرد اصفهان، زندان تهران بزرگ، وکیل‌آباد مشهد، گوهردشت کرج، شیبان اهواز و زندان‌های ارومیه، خرم‌آباد، سنندج و همچنین هواداران مجاهدین در اوین زیر حکم اعدام قرار دارد. دومین موضوع، افزایش حمله به کشتی‌ها و نفتکش‌ها در آب‌های بین‌المللی، موشک‌اندازی به تأسیسات نفتی و فرودگاه در عربستان و حملات موشکی به نیروهای آمریکایی در عراق است. و سوم، بسیج شیطانسازی و گسترش توطئه‌های تروریستی علیه مجاهدین و مقاومت ایران و دیگر مخالفان در کشورهای مختلف. هموطنان، میهمانان گرامی، به گواهی و تجربه 40 ساله، این رژیمی است با 120,000 اعدام سیاسی شامل 30,000 زندانی سیاسی قتل عام شده در سال 67 که 90% اونها از مجاهدین بودند. این رژیم به خاطر نقض وحشتناک حقوق بشر تا به حال 66 بار در مجمع عمومی ملل متحد و کمیسیون حقوق بشر و شورای حقوق بشر محکوم شده. آخوندها در این زمینه هم به واقع در جهان رکورددار هستند، همچنان که در تروریسم جلودار هستند، از بغداد و بیروت تا بوئنوس آیرس. میدونید که از 3 دهه پیش این مقاومت ایران بود که پروژه‌های پنهان اتمی، موشکی و شیمیایی این رژیم رو فاش کرد.
ما خواهان یک ایران غیر اتمی هستیم که با همسایگانمان در صلح و دوستی به سر ببرد. دوستان عزیز، اجازه بدین در اینجا زیان عظیم سیاست‌هایی رو یادآوری کنم که به این رژیم برای ادامه جنایت‌هاش میدان و مسئولیت داده، از جمله امتیازهای سیاسی و مالی غیر قابل توجیه در توافق اتمی در سال 2015، متوقف کردن 6 قطعنامه تحریم سازمان ملل به سود آخوندها و مخالفت با تمدید تحریم‌های تسلیحاتی رژیم. در اینجا تاکید می‌کنم هر دولتی که به رشوه‌های کلان این رژیم طمع ببنده، مار در آستین دنیا میپروراند و این یک نظریه اشتباه است که با کاهش تحریم‌های بین‌المللی ممکن است این رژیم از ستیزه جویی دست بردارد. هرگز. از قضا در سایه برجام بود که تروریسم این رژیم در اروپا افسار گسیخت. اخیراً وزیر خارجه آمریکا در مقاله‌ای در فیگارو، روزنامه فرانسوی، به درستی نوشت که رژیم ایران به مماشات غرب با خونریزی و جنگ طلبی پاسخ داد و اینکه سیاست مماشات هیچ سودی به جز پیشبرد استراتژی کلان رژیم ایران در بر نداشته است و باز اون یادآوری کرد که وحشیگری‌های این رژیم را نخست خود مردم ایران متحمل می‌شوند که تنها در سال گذشته حدود 1500 معترض را این رژیم کشت. بله، این مقاومت ایران بود که از آغاز هشدار داد امتیاز دادن به آخوندها آنها را جری‌تر می‌کند. از جمله 10 سال پیش در بهمن 1389 در پارلمان اروپا در بروکسل، قبل از کشتار 19 فروردین در اشرف، گفتم که امتیاز دادن به این رژیم مثل غذا دادن به تمساح است و آخوندها را حریص‌تر و افراطی‌تر می کند. و حالا بعد از 10 دهه نگاه کنید، برای اولین بار در تاریخ معاصر در اروپا یک دیپلمات بمبگذار دستگیر شده در آلمان رو می‌بینیم که 2 سال است در بلژیک زندانی است. فکرش رو بکنید که اگر این بمب در گردهمایی ما در ویلپند عمل می‌کرد چه می‌شد؟ همچنین به دلیل توطئه‌های این رژیم در 2 سال اخیر 7 نفر از دیپلماتاش از فرانسه، آلبانی و هلند اخراج شدند. از طرف دیگه باید بگم که قیام‌های مردم ایران از دی ماه 96 تا آبان و دی 98 همه توهمات رو درباره ثبات ناداشته رژیم دیکتاتوری دینی از بین برده است. اکنون این رژیم خونخوار و مستبد به ضعیف‌ترین موقعیت خودش رسیده. در چنین شرایطی کمک به آخوندها فقط درد و رنج مردم ایران را بیشتر می کند، اما هرگز قادر به نجات رژیم از سرنگونی نیست. پس من دوباره از 100 باره خواست مردم ایران را تکرار و تأکید می کنم. حقوق بشر برای تمام مردم ایران، تحریم همه جانبه دیکتاتوری مذهبی و به رسمیت شناختن مقاومت مردم ایران و نبرد شورشگران برای آزادی.
در زمینه حقوق بشر توجه دولت‌ها و مشخصاً توجه ملل متحد رو به گزارش عفو بین الملل جلب می‌کنم که بازداشت‌های گسترده، ناپدیدسازی و شکنجه معترضان در قیام آبان رو گواهی کرده و خاطر نشان کرده که آخوندها عامدانه از سلاح‌های مرگبار استفاده کردند و فقط ظرف چند روز بیش از 7,000 مرد، زن و کودک بین 10 تا 18 سال رو دستگیر کردند. راستی چرا ملل متحد و شورای امنیت به فجایعی نمی‌پردازد که با دستور مستقیم خامنه‌ای در روزهای بعد از قیام آبان شکل گرفت؟ چرا ملل متحد و شورای امنیت این رژیم را به قبول هیئت‌های بین المللی برای بازدید از زندان‌های سراسر ایران و دیدار با زندانیان، به ویژه زندانیان قیام، وادار نمی‌کند؟ همین حالا شماری از زندانیان هوادار مجاهدین در بیدادگاه اوین به عنوان محارب محکوم شدند. اونها در معرض اعدامند. از مردم جهان و ملل متحد برای نجات جان آنها استمداد می‌کنم و خواهان اقدام بلادرنگ هم برای آنها و هم برای همه زندانیان هستم. تأکید می‌کنم که پرونده قتل عام 67 و قتل عام آبان 98 باید به شورای امنیت ارجاع شود. مسئولیت برای خامنه‌ای و سران و سرکردگان این رژیم دیگر کافی است. آنها باید در برابر عدالت قرار بگیرند. در زمینه تحریم ها هم خاطر نشان می کنم مردم ایران که در آبان گذشته به خاطر اعتراض به افزایش قیمت بنزین مورد حمله و کشتار قرار گرفتند، خواهان قطع شریان سوخترسانی به ماشین سرکوب و تروریسم آخوندها هستند. مطابق گزارش‌های دولتی سالانه میلیاردها دلار از درآمد نفت کشور ناپدید میشه. یعنی سر از صندوق خامنه‌ای در میاره. حرف ما این است: رژیم آخوندی را تحریم کنید. تحریم این رژیم به مقابله با تروریسم و سرکوب و فساد کمک می کند. اما هر دلاری که به این رژیم داده شود فشنگی است برای شلیک به جوانان ایران یا عراق و سوریه و یمن. مردم ایران نه تأسیسات غنیسازی هسته‌ای می‌خواهند، نه برنامه موشک بالستیک و نه جنگ و جنایت رژیم در سوریه و عراق و یمن و لبنان. بله، مردم ایران اینها را نمی‌خواهند. و در انتها می‌خواهم در زمینه مقاومت و نبرد شورشگران برای آزادی در ایران یکی از آخرین پیام‌های پهلوان نوید، قهرمان کشتی رو یادآوری کنم. اون درباره نبردش با رژیم ولایت فقیه گفت که با ناجوانمردترین حریف تاریخ بشریت دست و پنجه نرم کرده است. بله، این ناجوانمردترین حریف تاریخ بشریت بی تردید با قیام‌ها و نبرد جوانان شورشگر و مجاهدان آزادی و ارتش بزرگ آزادی سرنگون خواهد شد. از همه شما متشکرم.